باید خود را در زیر قالب مرحمت حسین قرار بدیم. پس باید خود را در زیر قالب شفقت حسین قرار بدیم. پس باید خود را در زیر قالب از او رحمتی که خداوند متعال توسط امام حسین قرار برای از ما و شما نازل کنه قرار بدیم. عزیزان محترم، بدون حسین ما هیچ جایی نمیتونیم. این ما چطور میکنیم؟ این آیت خدمت شما است. همین آیت را خدمت شما عرض کنم، دیگه زحمات شما تمام. آقا امام حسین بسیار شخصیت عظیمی است که خدا کاملا میخواهد توسط امام حسین علیه السلام این نظام را برای از ما و شما تعریف کنه، که نظام هستی که خداوند متعال برای موجوداتی از خود برای جهان هستی که در او آماده طراحی کرده و این سیستم را برای از ما و شما جور کرده، چقدر خوبصورت حسین مایه در او نشان داده است. این شخصیت حسین چیست؟ بشناسیم حسین را. باید یک محرم را مخصوص باید خاص کنیم، یک محرم را مخصوص باید دمانش تن تیور را جور کنیم که فقط این ماه را میخواییم برای حسین شناسی کار کنیم. حسین او هستی است که از الف انسانیت مایا آدم را پیغام را میده تا اینکه یای انسانیت کل استرکچر انسان جور شد. خدا در ذریعه از این آیه مایا مقام انسانیت را برای از موش موید. در ذریعه از این آیه مایا سرپرستی از انسان او سرپرستی را که مقام انسانیت را برای از موش مود را متعارف کرده و کدر یک بیان کنه. چطور او آیه چیه؟ سوره احزاب آیه 33 مایا میگه پروردگار عالم 14 نور مقدس را چطور خطاب کنه که بسم الله الرحمن الرحیم انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا. یک صلوات بخوان. پس من این چهارم بیسی که خدمتی از شما شد چند نکات مهم میره در بابت چی باید توجه داشته باشه. یک این که مقام و عظمت از این ماه محرم که فقط چند شا آوردن. دویم مقام و عظمت او علتی او سببی که امانه این محرم را اینقدر خوبصورت جلوه داده است. سوم نیاز از ما و شما از این محرم و از سرپرستی که امانه این محرم را خوبصورت جور کرده. این را ما و شما که داشته باشیم و مطابق این سوال بریم زندگی از خود خورا منیش یک رمقی را بندازیم. عزیزان محترم، خدا او عظیم هستی است که خیرت چی گواره نمونه ذره برابر احسان بندهشی دوایش باشه. مثل که حسین او قربانی را که میده خداوند متعال هر سال قربانی حسین در اجر و ثوابش در داده است. سیستم پروردگار عالم نمونه یکی دمانشین فلکسیبیلیتیه که دمانشین یک چیزی که فیکس باشه وجود نداره. عزیزان محترم، چطور؟ یعنی مقام و منزلت امام حسین که امام حسین در کربلا ماه قربانی میده بس اجر خود از خداوند متعال گرفت و کاملا ذمہ داری خود ادا کرد، دیگه ختم، بس دیگه هیچی نه. از این که ما ثابت کنیم وقتی که روایات ما گفته مشنه که در ماه محرم پروردگار عالم چیکار کنه؟ توسط از این ماه محرم رحمات و برکات و کرامت چی بیشتر و بیشتر مشنه و شکل جدیدی از خوف گرفتاریه ایم در دولت وجود نازنین آقای امام حسین علیه السلام. چرا؟ چون این حسینی است که آماده محرکی از این محرم جور شده. این حسینی است که آماده دمانه دل از این انسانها این احساس را زنده کرده که این حسنی انسانها باید نیازی از خود امام حسین علیه السلام بفهم و طرف شده. حسین سلسله مراتب اجری که پروردگار عالم در او شده در است روک نشده تا الی یوم القیامه ایدرو بال رفتنه. پس کسی که باید خود رو منسلک در امام حسین کنه او هم میتر مقام شبال.
پس کلانترین وظیفه اسمو در قبال عزیزی که ما این دمانی مجالس آقا عبدالله حسین شرکت کنیم شناختی وظیفه اسمو دمانی ازی ماه محرمی که با عظمت ترین ماه است وظیفه اسمو در قبال اون قربانی که خدا توسط از اون سرپرستی که قربانی میده دمانی ازی ما و این ما را با عظمت جور منه ما چی وظیفه ای را از خود خورده رو آیا برایش فکر کدوم؟ باید میره برایش شما فکر و این دقالب از این دور حاضری از مفهومیم بررسی کنیم انشاءالله تعالی. مقام قربانی هم لامپارا مشت خاموش کن. مقام قربانی آقا ابا عبدالله حسین علیه السلام نمونه است که روایت ما برای اسمو و شما بیان کنم که محبت حسین حرارتی در قلوب مؤمنین است که این حرارت گاهی هم خاموش شدنی نیست بلکه این حرارت شکل واقعیش چیه؟ همگیر است. نتیجه از این حرارت چی است؟ نتیجه از این حرارت اینی است که همگیر است. خب چی چیز؟ این بسیار سوال مهمی است. چی چیزی را بگیریم این حرارت مایا تمام وجود انسان ها را مایا بیدار مونه تا اینکه این انسان ها بفهم قدر و منزلتی از خود خورا و نیل خدای نکرده او قربانی را که حسین در روز عاشورا میده ضایع بوده. یک معامله است که امام حسین نیست. یک چیه؟ یک معامله است. پای قدر قربانی حسین را از 11 ساله امام حسن مجتبی بفهمیم. با این شخصیت حسین را از 11 ساله بفهمیم که در او متعارف کنه، در او اینترودیوس کنه برای اسمو و شما که بالاخره حسین کی است، بالاخره حسین چی مقام و منزلتی را داره، بالاخره این حسین چی کاری را میخواه کنه. ای انسان ها مگه این 11 ساله نامش عبدالله ابن حسن است، پسر ریزه آقا امام حسن مجتبی علیه السلام. مگه این پسر نازدانه پدر خورد زمانی که 1 ساله بوده از دست میده. اما میگردیم در کربلا نمونه خود قربانی آقا عبدالله حسین. در حقیقت این حس قربانی را در مریضی که میدازنه مادرش تربیت مادرشی است که مؤثر ثابت باشد تا اینکه مگه وقت عبدالله ابن حسن میگرنه عمویش حسین دمانه لشکر اشقیا وارد شده و ارچار طرف گیراو شده. مگه ای عبدالله چی کار بنا؟ مگه دستای خورا از دست ام زینب رها بنا. مگه حضرت زینب عبدالله را مخاطب باشد ای عبدالله چی کار کنی؟ مگه ام زینب غیرت عبدالله گواره نمونه 11 سال عمر داره مگه غیرت عبدالله گواره نمونه این که عموی خورا در من لشکر اشقیا بینگرده و خود چه تماشا کنه. 11 سال عمر داره 11 ساله منش چی غیرتیه؟ این 11 ساله ای غیرت کجا آمده؟ از خاطر تربیت مادرش است. مگر این 11 ساله سیدنا شواهتی را نسبت به شهدای بزرگ کربلا داره. مگر اول شواهت در عمویش عباس است. وقتی که مگر میگرنه این لشکر اشقیا یک نجیب شمشیر نداره و از خلاف برمونه میخواه ضرب کاری بر وجود نازنین امام حسین بسته. مگر عبدالله سلامنا اینا نجیب هنوز من عبدالله زنده چطور نتری شمشیر را برای شدر کنی. مگر عبدالله دستایی از خود خدا قرار میده وسط وجود امام حسین و شمشیر مگر دستای عبدالله مگر ضرب کاری شمشیر دازی دستای مبارک مگر دستای عبدالله از بدن جدا شده بر زمین تمام مگر این شباهت اول عبدالله کدی ابو شباب مگر شباهت دوم شکلی حضرت علی اصغر مگر در کربلا وقتی که امام حسین میگرنه
مگه وقتی کسی که تیر را کنه و گردن یک کس را نشانه بگیره مراد چیه نیست که ای کسی که تیر اندازی گردن را که نشانه گرفته باید نمنه تیر ثابت کنه تیر نمنه بخوره که هیچ نمنه رگی بین بدن و سر باقی نمنه مگر هربلای نجیب مگر تیر سے شومرا نشان بر گردن عبداللہ بگرا مگر گردن عبداللہ انوچی چا بجا از تن عبداللہ جدا مشتا مگر سید نشمان کبھی آغاب عبداللہ الحسین درا غیرت عبداللہ چیچانا نا قربانی ندرو دگلی برای حسین مگر عبداللہ وجود نازمین چی نزیر سن اسبها که دیگه حسین هیچ چیزی باقی بر بدن نمیگرده امزو خاطره که جسد مبارک عبدالله را طرف خیمه ها برده نبشته مگر دو جسد دو لاش و مبارک است که طرف خیمه ها برده نشد یک شلاشه یک شلاشه نازنین عوام عبدالله الحسین و یک شلاشه عبدالله ابن قاسم عبدالله ابن حسن است الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون پروردگار عالم قلیل عزاداری را از مولا حسن وجه قبول بفرما